به چی فکر میکنی؟ بپوشش. چرا گذاشتی سر جاش؟ راستش فکر نکنم درست باشه. چرا درست نباشه؟ هان؟ بیخیال فرهان. تو بخیال شو و به این فکر نکن که چی فکر میکنی. چرا اینجوری زل زدی؟ لطفاً جوری نگاه نکن که من با ازدواج کردم با تو انگار لطف بزرگی در حقت کردم. اما تو به من لطف کردی فرهان. تو منو آبرومو از نابود شدن نجات دادی. جلوی چشم مردم احترام و ارزش قبلیمو برگردوندی. اگه این لطف نیست پس چیه؟ لطفاً این حرفای احمقانه رو از ذهنت بیرون کن. درست همونجوری زندگی کن که میخوای زندگی کنی. تارا عشق دا زهر چکها ده تو. حتما رعناست. من الان میام. یه لحظه رعنا دارم میام. میخوای درو بشکنی ها؟ سلام علیکم مادر جون. منو عمدن اونجا ول کردی فرهان؟ من تو رو اونجا ول نکردم. خودت اونجا موندی. داری دروغ میگی. من همون لحظه دنبالت اومدم که باهات خونه بیام، اما تو فقط نگران تنهایی تارا بودی. انگار فقط اون همسرته. آره اون همسر منه. من نگرانشم. خاله ببین داره چطور با من حرف میزنه. اصلا من براش مهم نیستم. فقط تارا براش مهمه. میخوای جلوی مادرم مظلوم نمایی کنی که چی رو ثابت کنی؟ نمیخوام هیچ چی رو اثبات کنم، چون من تو این خونه مهم نیستم. فرهان تو چت شده؟ مادر شما منو مقصر میدونین؟ مسئله مقصر بودن یا نبودن نیست. اون همسر توه. تو میتونی با مهربونی حرف بزنی و با آرامش توضیح بدی. پسرمون خیلی ضربه خورده. ظرفیت و صبر اونو لبریز نکن.